امروز 25 خرداد داریم کم کم برمیگردیم سراغ پروژه هامون. یاماها 100 داره تکمیل میشه. احتمالا این قسمت آخرش باشه یا یکی مونده به آخری. توی این قسمت قراره روشنش کنیم و سیم کشی درست کنیم و حتی شاید بهش بریم دور بزنیم. موتوری که من توی هزینه کردنش دست دلم اصلا نلرزید و حتی روغن مخصوص دو زمانه گرفتیم. هندل، پدال ترمز، همه اینا نو شدن. پدال دنده 99% موتور نو شده. سیم ایجاد، سیم ترمز، سیم کلاچ، سیم گاز، سیم ساسات، همه اینا نو شدن. سویچ نگاه، همه موتور از جونش رو نو کردیم. فقط جلگیره مال خودش انده تنه. همین. توی قسمت قبلی ما رسیدیم به سیم کشی. موتور رو می‌خوایم روشنش کنیم. اگزوز نو شد، گلویی نو شد، همه چی نو شد. و میخوایم بریم سراغ روشن کردنش و سیم کشی رو اوکی کنیم. الان حتی سیم کشی این موتور هم عوض شد. سیم کشی رو نگاه کنید، ببینید که در حد نوع و سیم های سویچ ما الان نمیدونیم این چه جوریه. این کمی فرق داره، باید با مولتیمتر تست کنیم و بریم جلو بتونیم برق رو سر شمع بیاریم و روشن کنیم. چقدر اینجا خاک گرفته آجی، نگاه. موتور شسته بشه، آبی بگیریم بهش، خیلی از اینم نوتر میشه. اولین چیز اینه که این موتور چراغاش با سویچ روشن میشن، خیلی فرق داره. اینجا موتور اولین پایه روشن میشه خودش، دومیش چراغا روشن میشن و بعد دیگه روی مچی میتونی نور بالا نور پایین کنی فقط. و اینجوری نیست که در حین رفتن با مچی بتونی چراغا روشن کنی. ما در پله اولمان باید یکی از سیما به بدن اتصال بده. ما اینو باید چک کنیم ببینیم که سیم سویچ با کدوما قطع میشه و باید اینا رو قشنگ چک کنیم تا بتونیم بفهمیم کدوم به کدومه. این سیم مشکیه وقتی در حالت بسته قرار میگیره اتصال میده به بدنه، یعنی این سیم سویچ ماست و بقیه‌شون دیگه اینجا اضافی ان برای ما، مال چراغا و راهنما و باتری شارژ کردن این داستانا. ما فعلا می‌خوایم موتور رو روشن کنیم، چراغا رو کار نداریم. این سیما هم کوتاه باید بزنیم سرشون تا برسن به اینجا. فکر کنم سیم برسه دیگه. آره دیگه، اینو می‌ذاریمش اینجا میرسه به اینجا و اینو می‌ذاریمش داخل درب بغل ما و سیما رو وصل کنیم که بتونیم موتور رو روشنش کنیم. سیم هایش ترانزیستور رو وصل کردم ولی حتی هندل نداریم که ما بتونیم هندل بزنیم. باید هندلش رو نصب کنیم. میایم این طرف موتور، نگاهش اگزوز نو، خیلی هزینه کردیم ولی یه چیز تمیز داره در میاد. ولی یه باگی ما اینجا وجود داشت، گیر میکرد به اگزوز که ما مجبور شدیم هندل رو بیرونتر ببندیمش. نگاه کنید، بیرونتر بستیمش. دلیل این باگ هم نمیدونم چیه ولی دیگه این اتفاق افتاد دیگه، چون فکر کنم اگزوزش مثلا اصلی نبوده شاید این اتفاق افتاده. هندل هم نگاه میخوره خیلی صحیح و سلامت. نگاه. و البته شمع و بنزین اینا هم نیاز داریم ولی اصل مطلبش فعلا کوئلمونه که ما اینجا یه کوئل داریم ژاپنیه. کوئلو گذاشتمش همینجا بود، ژاپنیه ولی فکر کنم مال مدل‌های پلاتینیه. اینا مال مدل‌های پلاتینیه، فکر می‌کنم فرق داشته باشه. ما اینا می‌خوایم تستش کنیم ببینیم جرقه میاره برامون یا نه. حاجی داره جرقه میزنه ولی مشکلی براش پیش میاد یا نمیاد. شدت گرما رو آوردیم به فن ماینر و اینا تو برق درش بیارم صدامو بهتر متوجه بشید. خیلی صدا داره. بریم سراغ کوئل. این ما رفتیم ناهار خوردیم اومدیم الان مثلا بعد از ظهر ولی خیلی گرمه. کوئل یاماها 100 اونی که داشتیم پلاتینی بود فکر کنم ولی برقو می آورد کارم بهمون میداد. ولی ما کوئل پلاتینی نمیذاریم چون ممکنه کوئل بسوزه بعد چند وقت مشکل برامون ایجاد کنه. کوئلش هم نو میندازیم. این کوئلای نو راپیدو، نگاه، نو هوندای راپیدو که برای سی بی آر گرفتیم که دیگه قسمت سی بی آر نشد و سی بی آر سیم کشیش تغییر کرد. اینا میبندیمش جایین و اینو میفرستیمش برای سرشممون و کار در میاد. با این باید وایرش رو عوض کنیم. یک وایر تقویتی بلندتر باید داشت بندازم. وایر فابریکیش به درد نمیخوره. از آنجایی که ما خودمان فروشنده وایر بودیم یه دورانی، یه زمانی تو این کار بودیم، نمیگم نبودم. وایر به اندازه کافی داریم. نگاه از اینجا باید بیاد، اینم مثلا بیاد بره اونجا. وایر مال دوران خیلی قدیمن. جنس داخل نگاه مثل آجی جنس درجه یکی داره. این وایر رو اینطوری میگیریم میپیچونیم وا میشه. سالی که قدیما وایر خریده بودن از من به همین سادگی باز میشه. البته بهشون گفتم، هر کی خرید کرده بوده بهش گفتم اینم وایر جدید به همین سادگی جا میره. بعد یه کم زیادی وایر من کلفته، یه مقدار کم اینجا رو نازک‌تر کنم که راحت بره داخل. حالا میرسیم سربابت روشن کردن موتور که اول از همه باید شمع رو ببندیم روش. من شمع پای بلند دارم اینجا که میگن پای بلند برای بعضی یاماها خوب نیست ولی من از کنم برای این موتور مشکلی نداره چون من قبلا بستم نه پیستون خورده سر شمع نه اتفاق بدی میافتاده. الان من هندل میزنم قشنگ مطمئن تر بشید.
و ببینیم که پیستون میخوره سرش هم نمیخوره. با هیچ مشکلی هم نداره. سراغ روغن و بنزین، روغن دو زمان من بازش کنم توش قرمز حس کنم و اسمم یا قرمز یا آبی روغنش بازش کنیم. داخل قوطی مثل این روغن و بنزین قاطی کنیم، یه مقدار کمی روغن و بیشترش بنزین. حالا ما برای گیربکس کلاج این موتور باید چه روغنی بریزیم؟ روغن 50. روغن 50 باید بریزیم یا 40 نهایت، ولی 50 ترجیحاً. روغن صفر نیاز داره چون که کلاج داخلشه. اگه روغن شلده باشه وقتی کلاج رو ول کردی حرکت کردی گاز دادی، کلاجت بعد یه هفته یه ماه رد میکنه، یعنی که مثلا گاز میدی میگه اوه، بعد میره طول میکشه تا کلاج نیرو انتقال بده. و روغن صفر باید بریزیم، 50 بریزیم، 20-50 نه. چرا؟ چون که اون موقع که 20-50 شما ریختید براتون مشکل ایجاد میکنه. چه مشکلی؟ موتور وقتی سرده روغن شله، وقتی کلاجش اوکیه، وقتی داغ میشه نصب کنم یه تفاوت ایجاد کنه. وقتی سرده و داغه کلاجش تغییر میکنه، مجبورید هی ریگلاژ کنید. وقتی سرد شد یه تنظیم بذارید روش، وقتی داغ شد دوباره تنظیمش کنید. برای همین روغن 50 باید باشه، هیچ مشکلی هم براش پیش نمیاد. این فقط روغن مال روان کننده گیربکس، بولبرنگای گیربکس و صفحه کلاج، همین دیگه. میلنگ و اینا تو روغنی هستن که ما الان داریم میریزیم توش قرمزه، اون توی اون روغن دارن میچرخن. و یعنی اگه مثلا شما یه روغن خوب براش بخرید، غیر اینکه سودی نکردید ضرر کردید، ظلم کردید بهش. روغن کیفیت خوبی نیاز نداره. روغن 50 از این بشکه‌یا بریزید خیلی عالی کار میکنه براتون. روغن بهتر بریزید بدتر کار میکنه براتون. من اینا همه رو قدیما امتحان کردم. چیزایی که من دارم میگم شاید خیلی بلد نباشن، خیلی مثلا حرفه‌ای تر از منم شاید بلد نباشن، چون که مثلا تا که این مشکل پیش میاد میگن صفحه کلاجش ضعیف شده، میرن باز میکنن اصلا کلی از نمیکنن، ولی نمیدونن که مشکل از روغنه که این اتفاق میفته. برگشتیم با یه روغن سبز تور تقریبا. این سبز من قدیمو گرفتم ریختم توش اوکیه. این روغن 50 در اصل، یعنی نه 40 نه 50 نه 20-50، 50 خالصه. من یه لیتر گرفتم، نیم لیترش هم فکر کنم کافی باشه، 600 تقریبا میخوره. لیتری 350,000 تومان. روغن وحشتناک گرون شده حاجی. من کل این موتور روز اول خیلی ارزون تر از این حرفا، خیلی گرون شده حاجی، خیلی روغن گرون شده. و قابل توجه هم بگم ارزون ترین روغن تعویض روغنی بود. این فکر نکنید حالا روغن خفنی گرفتم اینقدر شده، خیلی گرون شده. اومدم جت فن رو گذاشتم اینجا نزدیک اگزوز که اگه مثلا دود خیلی شد اینا روشنش کنم که باد ببره بیرون دود رو. ولی فعلا از در برق درش میاریم که سر صداش نره رو مخمون. بریم اولین بار روشنش کنیم. نظرتون با چند تا هندل روشن میشه؟ با تک هندل روشن میشه یا نه؟ بنزینا ریختیم توش، یه مدت مونده قشنگ کاربراتو گرفته. حاجی برگام تک هندل، نگاه. اساساتو بگیریم با اساسات. باید قطعش کنم، ولی انگشتم بدانم خفه کن نداره. خیلی خوب کار میکنه، کاربراتش تنظیم میخواد. یا همچین خفه کنی توی اگزوزش میخوره که این خفه کنه ما حالا نذاشتیمش، البته باید بذاریمش. میتونیم من بذاریم، چرا نذاریم؟ بذاریمش قشنگ صداش نرم تر بشه. نگاه، صدای بدون خفه کن بود، این هم صدای با خفه کن. ای حاجی باید بره داخل، چرا نمیره؟ میره، یکم صفر میره این آخرشو. چند تا تقه باید بزنیم که تا آخر بشین. بریم با خفه کن روشن کنیم ببینیم چی میشه. صداش خیلی نرم‌تر شد. چی بنزین نریزه بیرون کثیف کاری کنه. گاز باید یک کمی بگیریم. موتور تا یک کمی کار کنه طول میکشه. رینگا پیستونش خیلی فیته. من این ساساتم برش کردم با انگشتم. بدون اساسات خاموش میشه. شاید کم کار کنه اوکی تر شد. اساسات رو بگیریم روشن کنیم، یه مقداری کار کنه ببینیم چی میشه. شدت زیاد دارم تو دودای این موتور خفه میشم و موتور کلی داغ کرد. موتور تازه تعمیر خیلی داغ میکنه، هوا هم گرمه و سیلندرش هم خیلی کیپ و خوب درست کردم. برای همین یک کم زیاد داغ کنه تا آب بندی بشه.
و موتور کم بنزین بهش میرسید. اومدم پیچ هوا رو صفر کردم، سلو وایساد ولی قشنگ کار نمیکرد. اومدم پیستون گاز رو باز کردم، سوختش رو از روی سوزن بیشتر کردم، خاره که روی سوزنه رو بردم پایین‌تر، صدای جت فن داره دهن من سرویس کنه و حالا ببندمش و فکر کنم اوکی بشه. اگه اوکی نشد باید کاربرات کلا باز بشه، پیالش باز بشه، اون ژیگلور داخل کاربرات عوض بشه، دوباره بسته بشه. موتور رو روشن کردیم، بازم بهتر شد یه مقداری ولی خوب نشد. ما کاربرات رو کامل باز کنیم، پیاله کاربرات رو باز کنیم، ژیگلورا رو بررسی کنیم. بین سه تا کاربرات که اینجا داریم ببینیم کدوم بهترن، گشادترن، شماره بالاترن، همون رو می‌بندیم روش که بنزین بیشتری بکشه. یک چیزی را متوجه شدیم، اون سوزنی که توی کاربرات خوره مشکلی نداره، سطح بنزین داخل پیاله کاربرات مشکل داشت که کم بود، یکم زیادترش کردم. موتور رو بریم روشن کنیم امتحان کنیم. الان کاربرات رو بستم، روشن می‌کنیم. اصلا اوکی شد. نگاه الان دیگه میزان سلو در جا کار میکنه یا اصلا خاموش بشه و این داستان. گازم نگرفتم تا میزان عالی. کاربراتش هم تقریبا اوکی شد. موتور تازه تعمیرم خوب نیست زیاد گازش بدیم و سلو بهتره که بیشتر کار کنه. چقدر پر دود شد گاراژ. کاربرات خودم دیگه تنظیم نیست، اینقدر دود خوردم خفه شدم. من موامو کوتاه کنم، ریشه رو بزنیم و فردا برگردیم. شرط جدید، روز جدید و بریم موتور رو روشن کنیم چی شده. تیپ مشکی زدم و ببینیم روشن میشه امروز یا نه. و یاماهای ما نگاه فکر میکنم روشن شه. یاماها خیلی راحت روشن شه، کلا ذاتشه یه جورایی. البته اگه تنظیم باشه. بهناز همجی صدای اگزوز، صدا رو فقط عالی نگاه. موتور هم سرده موتور باید قشنگ کار کنه. چرا کم میاره الان گاز؟ نه موتور سرده کم میاره. دیشب مشکلی نداشت. نازم دو زمانه یکم زیادی دود میکنه. روغنش رو زیاد ریختیم، بنزینمون هم ریخت. کار زیاد نمونده، اینا رو باید تکمیل کنیم. در به این ور ببندم، پولیش رو ببندم، زینو باک و همچین چیزایی، سیم کیلومتر، سیم ترمز جلو، یه همچین خورده کاریایی داره. و حالا ما اومدیم سراغ سیم کشی برق. بوبین رو ما چک کردیم تا تقریبا 9 آمپر یه سیماش برق میده به ما و حدود 6 ولت سلو و وقتی گازش میدیم تا 20 ولت هم حتی میره. ولتاژ قوی داره برخلاف چیزی که من فکر کردم. قویه ولتاژش. و ما اومدیم چیز کردیم، قمقم روغن هم بستم، بنزین ریختم توش و وصلش کردم به کاربرات. فعلا از این به عنوان باک بنزین دارم استفاده میکنم تا بعد حالا روغن رو بریزیم داخلش و باک رو ببندیم. اینا ما حالا میخوایم یه کاری انجام بدیم. یه دونه لامپ 12 ولت میارم، میخوام اینو وصل کنم بهش ببینم میسوزوندش یا نه. میخوام شارژر نذارم براش. لامپای چراغ جلو و عقب بدون شارژر وصل باشن. اگه نسوزونه، من قبلا موتور که داشتم همین کار کرده بودم، یاماها و راهنماها و اینایی که مجبورن برق ثابتی داشته باشن رو دیگه وصل کنم به برق شارژر خودش که یعنی 6 ولت بهشون بده. ولی چراغ جلو و عقب 12 بزنم که هم قوی تر باشه و هم شارژر نداشته باشه. حس کنم بسوزونه آجی. این 20 ولت برق میداد، احتمال زیاد بسوزونه. میسوزه حس میکنم آجی، خیلی داره چیز میکشه. سیم کشی ما 50% پیش رفته و سویچ تقریبا اوکی شد. سیمای سویچ رو وصل کردیم، سیمای مچیا مونده، خطر عقب مونده، این داستانا. اومدیم سراغ چراغ جلو. ما بلوری نداشتیم موتور وقتی خریدیمش. رفتم با سنباده تمیزش کردم، سنباده و آب زدم، زنگ زدگیاش تا حدی رفتن. باید رنگش کنیم. رنگ نقره دوپلیکالر میذارم و این رنگ به نظرم اوکیه. حالا خود شیشه و ایناش هم باید ببریم بشوریم، تمیز کنیم، اینا قشنگ اوکی بشه و ببندیمش. اینم رنگش کنیم تا خوش بشه. و بلوری ها این داستانا هم باید قشنگ اینجا ما آینه شون کنیم.
تمیز کنیم خاکا از بین برن. سیم کشیمون رو تقریبا دیگه قراره تمامش کنیم. راهنماها رو 12 ولتی باید بندازم. کلا لامپای موتور 12 ولت میشه. فن هم داره روشن مثل جت میزنه، جت فنمون روشنه. و شارژر هم 12 ولتی انداختم، شارژر هوندا انداختم. سیم کشی های این قسمت اوکیه و سیم کشی های این قسمت مونده با عقب. راهنماهای جلو 12 ولتی انداختم لامپشو، اینا هم باید باز کنم تلق و راهنما رو 12 ولت کنم. لامپ از خطر عقب گرفتم که اینا باز کنیم ببندیم روش. محمد بدهکار، محمد پولدار هنوز ماشین نگرفته. نه نگرفتی. گرفتی؟ چرا من نمیگی گرفتم؟ 207 گرفت، قیافت رو 207 نمیاد دادا. چرا یه جورایی میاد، نگاه از این زاویه نگاه کنید مثل این چیزمونه، مثل این وش سوسول اصفهانی هستند. ما امروز تقریبا دیگه این موتور رو می‌خوایم تمومش کنیم. کاست چراغ جلو رو بستیم و بریم یه تست بگیریم. عقبش مونده و از این و باک و قاب زنجیر. در پله اول که خاموشه، در پله دوم موتور روشن باید بشه. مسافت رو بگیریم. الان 2 روز هم از روشن نکردیمش. چراغ خلاصی هم نگاه اینم درست کردم حتی. و اینم فقط کنه خاموش نشه. الان چراغمون خاموشه. در پله بعد چراغمون روشن میشود. روشن نشد. چرا؟ قطع شد. حالا حتی چراغ چیز هم قطع میشه. چراغ خلاصی. چرا؟ صفانه که کاسه چراغ دوباره باز کردیم و متوجه شدیم داخل مچی چراغای قطعی ایجاد شده بود، میچسبید به بدنه و این باعث شد که وقتی سویچ میذاشیم پله دوم برق اتصال کوتاه شد و سیم کشی درگیر بود. یعنی حتی اگه درستش نمی‌کردیم بعد این مدت سیم کشی ممکن بود آتیش بگیره یا شارژر یا بوبین بسوزه. حال ما مچی درست کردیم، دوباره بعد سیم کشی کاسه چراغ اونایی که قطع کردیم ما برای امتحان وصلشون کنیم و ببندیمش دوباره. خیلی عجیب. دوباره این کارهایی که این اتفاق میفته بده. کاربرات هم در حال فلوت کردنه. فلوت یعنی چی؟ حالا از پایینش داره نشتی میده بهمون که یعنی سطح شناور پیاله کاربرات ما زیادی پر کردیم، باید بازش کنیم یه مقدار کمترش کنیم دوباره کاربرات رو ببندیم. تا اینجا کار ما حتی اومدیم اتوماتیک راهنما رو نصب کردیم، یه کمی دیگه اینجا کار داره و عقبش سیم کشیش و بوق هم سیماشو وصل کردیم. اومدیم سراغ شیر بنزین و باک این داستاناش که باکو بذاریم روش و بریم سراغ کاربرات این داستاناش که مشکل داشت. ما شیر بنزین رفتم قیمت نو نگاه کردم دیدم حدود 500,000 تومان بالا شیر بنزین باید بگیرم براش. بعد منم یه دونه دست دومی داشتم اینجا اوراقش کردم، دارم بازسازی میکنم شیر بنزین رو ببندم براش. و اینکه الان دیگه واقعا بازسازی نمیارزه با این قیمت ها بازسازی کردن توی این مملکت واقعا نمیصرفه. الان یه همچین موتوری الان باید حداقلش مثلا بعد جمع کردنش از من 90 تومن 80 تومن 100 تومن بخرم تا یک مبلغ قابل قبول خوب باشه برام، ولی همچین چیزایی نیست. این هم وقت گذاشتم و عرض نکردم، همچین قیمتایی از من نمیبرن این موتورو. شیر بنزین موتورم دقیقاً چیز خاصی نداره، فقط وقتی خراب میشه که این واشرش خراب بشه نشت بده و این واشرش هم توی بازار نیست، هیچ کاریش هم نمیشه کرد. این پیچ پایینش هم باز کنیم، این مقدار آشغال جاجی هم میشه بعضی وقتا و اینا رو باید تمیز کنیم. شیر بنزینای جدید حتی بعضیاشون دیگه اینم از توش حذف کردن و برای اینکه قیمت تولیدش کمتر بشه براشون. شیر بنزینمون هم اوکی شد، شیر بنزین دست دوم پیدا کردیم بستیم روش و اون بازسازی که خواستیم انجام بدیم کنسل شد. شلنگی که داخلش پر بر زاپاس پیدا نکردیم و باک ما الان تکمیل شد. بستنش باک اومدیم سروبت در بغل یاماها که این برچسب رو ما میخوایم بچسبونیم بهش و این دقیقا همون برچسبایی که روی در بغل نصب میشن و ما اومدیم برش زدیم، حروف برش زدیم و اینا نصب کنیم توی که خوشگل بشه و بعدش هم دست کلر میزنیم روش. الان اینا نصب نشدن، اینا الان آزادن، فقط وای اولش نصب شده. و یه همچین طرح خوشگل در اومد. ما رو سمت درب برقش هم یه پولکی داره که میخوایم همین طرح رو اجرا کنیم. حالا میریم سراغ زین. هزینه هایی که شده رفتیم روکش نو گرفتیم ما و روکش نگاه نو البته جنس فابریکی اصلیش نمیشه ولی خب دیگه بالاخره روکش اینا باید بندازیمش توش و نخش رو بکشیم. باید قبلش کمربندش رو باز کنیم و شاید روکش قبلی هم لازم باشه باز کنیم. بذارم لازمه یا نه.
اینجا مثلا اگه روکش جدید بیاد ممکنه جاش بمونه ولی فکر نکنم زیاد نیست. یعنی زینمان جمع شد، کمربندم یه واکسی بهش زدیم و بستیمش، خدایی نو شد اصلا دیگه، نوع دیگه. و موتورم رخ اومد، این زینو بزنیمش جا خیلی رخش خوب میشه. تقریبا کارهای موتورمون شد، زینو بستیم، زینو نگاه چه نوعه، چقدر خوشگله، اصلا موتور چقدر رخ اومد. در باک نو گرفتم براش، در باکمون کو، در باک نو ببندیم روش رخش بهتر از اینم بشه. نگاه در باک استیل، کلی هزینه کردم. این در بغل هم میاد روش، نه همه هزینه های زیاد. نبذاریم اینجا قاب زنجیر نو، این قاب زنجیر مال یاماهاست، خود دهنش سرویس نشه. اینو ببندیم روش، قفله، نه قفل نیم، میتونیم میاد اینجا و یکم میچرخونیم. داستان چه فکر کنم نرفت جا. فهمیدم چرا بسته نمیشه، جنسا رو دیگه چقدر بیخود شدن. این استیلی که دورشه با این مغزی که داخلشه میچرخه. نگاه من بزنمش بین پاهم، نگاه اینو چطوری بهتون نشون بدم، من یه دستی و بزنم گوشه رو سپایه. نگاه کنید این میچرخه، نگاه این میچرخه. یعنی من هر چند بزنمش سفتش کنم صفر نمیشه. و من اومدم اینجا رو با انبر قفل یکم فشار دادم، بهتر شده. یکم دور تا دورش رو فشار میدم که این پرس بشه. فکر کنم باید میشده تو کارخونه نکردن، این قالبو یه مقداری بزرگ گرفتن و زدن اینجا. خارچه اول از همین میندازیم اون طرفش که اینا خط نندازن، این نوع حیفه خط نیفته بهش. و از اینجا ما هی پرس میکنیم و میریم جلو. از یک سری زحمت که ما کشیدیم فهمیدیم این دریبی باک از توی جاش در میومد. وقتی میبستیمش در میومد، میکشیدیمش توی در میومد. اومدیم این لبه ها رو یه کمی بازتر کردیم رو تو که این اهرماش برن قشنگ پشتش گیر کنه. الان میذاریمش اینجا و میبندیم. الان نه بس نشده بود درست. وقتی بذاریمش سر جاش رو ببندیمش الان دیگه در نمیاد دیگه. الان اوکی، شیک و اوکی. میریم سراغ قاب زنجیر. قاب زنجیر هزینه های زیاد میتونید الان نگاه کنید شما. قاب زنجیرهای این موتورها خیلی اکثرا نداره اصلا و ما رفتیم خریدیم براش آوردیم و جای پیچاش خراب بودن. ما قبلا موقعی بازسازی اینو در نظر گرفتیم که ما میخوایم براش قاب زنجیر بزنیم، یه جا براش درست کردیم که اینو باید سوراخ بزنیم و اینجاها بسته بشن. اینا نداشت کلا، اینا من خودم درست کردم. پایینش هم فکر کنم پایینش فابریکی داشت. قاب زنجیر رو بستیم ما ولی خیلی سخت بود، نمیرفت جا. پیچاش سایز 5 بودن، پیچ 5 نداشتیم ولی الان اوکی شد. نگاه صدایی هم نداره، ما میچرخونیم صدایی نمیده و اوکیه، یعنی اوکیه. قاب زنجیر درست بست. رنگی هم که به انجین زدیم با قاب زنجیر فرقی نداره، خیلی نزدیکن به هم دیگه، با اینکه ما انجین خودمون رنگ کردیم. و موتورمون تقریبا داره تمام میشه. این دسته هم باید چسب بزنم و دسته رو بکنم سرش. دسته هل لیز میخورد توش یه مقدار، برای همین تصمیم گرفتم که چسبش کنم ببندم. حالا ما اومدیم در برقش هم زدیم یاماها رو بهش، اینو آنباکسش کنیم و بعدش یک کیلر بزنیم بهش. یک آنباکس کامل باید بزنیم بهش. این پشتش استیله، این وسطش رو آبی کردیم، روش هم برچسب یاماهای مشکی خورد. این قسمت تموم میشه. من تا دیشب رفتم اومدم گوشی‌های هم خلوتش کنم، دیدم که 1 ساعت خورده ادیت نشده این ویدیوه. این ویدیو لایکش کن، بیاد چنلم و توی قسمت بعدی میریم با هم دیگه دور میزنیم و یه سری کارهای تکمیلی هم داره، سیم کیلومتر اینا داره که باید وصلشون کنیم. توی قسمت بعدی دیگه قسمت آخرش میشه فکر کنم و دیگه میریم تاپ اسپید بگیریم باهاش، سرعت نهاییشو بگیریم و این چیزا رو توی قسمت بعدی با هم دیگه ثبت کنیم. بیا توی چنلم. شکرم. نصرت ای